سلام دکتر سیبای عزیز، به مedi Medix خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. ما با ادامه درس های آناتومیمون امروز در مورد توراکس صحبت میکنیم یا صدر. خب توراکس یا صدر، در درس های قبلی ما در مورد بک آناتومی صحبت کردیم. بک تمام شد و فعلا در مورد توراکس یا صدر، در مورد صدر صحبت میکنیم. این قسمت ما یک دیاگرام بسیار ساده از توراکس رسمی ترسیم کردیم به خاطر موضوعی که به امروز نیاز است. خب در توراکس اولین چیزی که برای شما میگم این است که توراکس شما شیپش ببینید، شکل از توراکس اگر ببینید صدر یک شکل استوانه‌ای داره ولی irregular است، غیر منظم است، چون این قسمت بالا که است نسبتا کوچکتر است، پایین که میشه نسبتا بزرگتر میشه. اولین گپی را که من برای شما نوشته میکنم میگم که صدر که است با شکل چی است؟ با شکل irregular cylinder shape است. irregular cylinder shape که دو دانه فوحه داره. یکش میگیم superior، در این قسمت بر شما نوشته کنیم این خوبتر است. ببینید توراکس در مورد شکلش صحبت کردیم، گفتیم دو دانه فوحه داره. یک فوحه اینی ساحه است، یک فوحه در این ساحه داره، یک سوراخ یک فوحه داره در این ساحه و یک فوحه دیگه داره در پایین. شما ببینید در پایین هم یک فوحه داره، قسمت که دست بزنید معلوم میشه، و در این قسمت هم در بالا که با گردن به اتصال است. اینی که در قسمت بالاست این به نام superior thoracic aperture یاد میکنیم. فوحه علوی صدر، فوحه علوی صدر که در این ساحه است و این اوپن است، باز است. با چی ارتباط داره؟ کانتینیوس، یعنی ادامه داره در این ساحه تو نک. در این ساحه متصل میشه با نک، کانتینیو داره دیگه صدر ما باز با نک که در این ساحه با هم دیگر یا ادامه دارن و متصل میشن. و اما قسمت پایین اینی ساحه هم یک فوحه دیگه موجود است که این فوحه را ما شما به نام inferior thoracic aperture یاد میکنیم. اما inferior thoracic aperture ما کلوز است، اوپن نیست، باز نیست، بسته است. توسط چی بسته است؟ توسط یک عضله که به نام دیافراگم یادش میکنیم. دیافراگم نوشته میشه ولی جیش تلفظ نمیشه، دیافراگم میگیمش. در این ساحه یک پرده است به این شکل، ببینین در این ساحه همچنان به یک پرده است به این شکل که به نام دیافراگم ما و شما یاد میکنیم. اینی پرده باعث شده که صدر و بطن از همدیگر جدا بسازن، یعنی این قسمت کلوز است. ولی اجازه عبور بعض ساختمان ها را از این قسمت میده، یعنی از این قسمت ساختمان ها عبور میکنه، اما در کل قسمت بسته است. اگر به طرف سوپریور ببینیم، سوپریور شما میبینید که باز است، مگر سوپریور که از کوچکتر است نسبتا، یک قسمت یک فوحه است که نسبتا کوچکتر است. این فوحه که یک لارج است، یک فوحه چی است؟ بزرگ است، لارج است، اما او نسبتا سمال است. ببینید در قسمت بر شما نوشته میکنم سمال است، نسبتا کوچک است، اما یک از لارج است، بزرگ است. این هم یک تفاوت دیگه شده است. خب این قسمت ای شد سوپریور و انفریور توراسیک اپرچر بود. دیگه چیزی که بر شما بگم در مورد توراسیک کاویتی صحبت میکنیم. جوف توراسیک، ما در این قسمت اول عنوانش نوشته میکنم بر شما، میگم توراسیک کاویتی. توراسیک صدر، کاویتی جوف میگن، یک خالیگاره. در داخل این استخوان هایی که در این ساحه هست، ببینید این ساحه استخوان هاست یا قبرقه های ماست و دیگه استخوان هایی که در این ساحه هست که بعدا سرشان صحبت میکنیم. در داخل از یا یک خالیگاه موجود است. این خالیگاهی که در این ساحه هست این به نام توراسیک کاویتی ما شما یاد میکنیم. خب جوف توراسیک با سه بخش دیگه تقسیم میشه در کل. یکی right and left pleural cavity، right and left pleural cavity و دیگه کس mediastinum یا هم منصف برش میگن، منصف. و right to left pleural cavity را هم میگیم جوف پلورا.
ببینید ما اگر ساده یک تصویر را در اینجا بر شما ترسیم کنم، شما فرض کنید که اینمی توراکس ما در اینجا ترسیم کردیم. اینمی را شما فرض کنید که اینمی توراکس است یا صدر ماست. درست است؟ اینمی صدر، اینمی جوف توراسیک از طرف داخل که است، این باز به 3 بخش تقسیم میشه. یکی در این قسمت یک جوف دیگه ساخته میشه به طرف چپش. یک جوف دیگه ساخته میشه. این را میگیم right pleural cavity، جوف پلورای طرف راست. در این قسمت یک دانه دیگه به این شکل ساخته میشه، یک جوف دیگه. این را میگیم left pleural cavity، جوف پلورای طرف چپ. و در قسمت وسط از یا در این ساحه اینی خالیگاهی که میمانه، اینی مسافه که در این ساحه است، این را میگیم میدیاستینوم یا منصف. در right pleural cavity لنگس طرف یا شش طرف راست ما می باشه، در چپش هم شش طرف چپ ما می باشه. در قسمت وسط هم که از قلب و بعضی اویه های بزرگی می باشه که در میدیاستینوم قرار داره که بعدا سرشون صحبت میکنیم. یعنی جوف توراسیک آمد به 3 بخش تقسیم شد. right pleural cavity، جوف پلورای طرف راست. left pleural cavity، جوف پلورای طرف چپ و داخلش هم میدیاستینوم برش یاد میکنیم. چرا برای از این pleural cavity میگیم؟ بخاطر پوشش که شش ها را پوشنده او را پلورا میگن و همین ساحه هم که جدا کرده، اما اون پلوراست که را جدا کرده. خب در مورد pleural cavity یا ما فهمیدیم. بعد از او وظیفه یا فانکشن توراکس چی است؟ ما در مورد فانکشنشون صحبت میکنیم. یکی از مهمترین فانکشن یا وظایف از یا بریتینگ است یا تنفس. breathing یا تنفس مهمترین وظیفه که قسمت صدر ما داره امی است. چون در قسمت صدر ما شما میفهمین که در این قسمت لنگس یا شش های ما قرار داره و در تنفس ما رول دارن. پس اولین وظیفهش همین می باشه. دومین وظیفه توراکس ما پروتکشن یا محافظت از وایتال ارگان می باشه. وایتال ارگان ها یا ارگان های حیاتی را محافظت میکنه. شما ببینید در این قسمت استخوان هایی که از قبرقه هایی که است یا باعث میشن که از قلب، از شش ها که یک از ارگان های حیاتی ما می باشه یا محافظت میکنن. سومین وظیفه چیست؟ کاندیوت یعنی به حیث یک مجرا، به حیث یک چینل عمل میکنن. خصوصا در اینجا میدیاستینوم یا منصف که از من حیث یک چینل عمل میکنه. act as conduit، من حیث یک مجرا عمل میکنه. و چگونه؟ مثلا ببینید در قسمت میری که است، میری ما از قسمت میدیاستینوم عبور میکنه و میره به قسمت معده میرسه. یا اویه های دیگه که در این ساحه هستن از قسمت میدیاستینوم مثلا عبور میکنن. پس این من حیث یک مجرا هم عمل میکنن. یعنی 3 وظیفه عمده یا مهمی است که توراکس وارا انجام میده. خب دیگه کامپوننت هایی که یعنی اجزای متشکلی که توراکس ساخته یا چی هستن؟ ما در این قسمت بر شما نوشته میکنم components of thorax. components اجزایی که متشکلی از او هستن چی هستن؟ thoracic wall یا دیوار خود صدر ما. ببینید دیوار صدر، اینه دیوار صدر باز از زیاد چیزاست که ساخته شده. در قسمت استخوان ها است، عضلات است، دیگه در قسمت اویه است و شریان است که بعدا درباره تمام اجزا صحبت میکنیم. اصلا خود از عضله و استخوان ها ساخته شدن. خب دیگه چیزی که از در اینجا مربوط از این میشه superior thoracic aperture است. superior thoracic aperture. دیگه inferior thoracic aperture. بعد از او چهارمینش که از pleural cavities است، اجواف پلورا pleural cavities. و پنجمش که از خود دیافرام است، همین پرده‌ای که گفتیم جدا ساخته بطن و صدر این قسمت است. و آخرین چیزی که در این قسمت برای شما نوشتهش میکنم این خود میدیاستینوم است. اینی تمام از یا باعث تشکیل صدر شدن components of thorax می باشه. خب در مورد کامپوننت هم صحبت کردیم. یک چیزی که در آخر میخوایم در موردش صحبت کنم relationship شه با دیگه ساحات می باشه. relationship to other regions یا ارتباطشون با ساحات دیگه که با کدام ساحات یا ارتباط دارن to other regions. یکی اولین چیزی که هست
توراکس ما با کجا ارتباط داره؟ با نک. از طریق سوپریور توراسیک اپرچر با گردن ما در ارتباط است. پس اولین جایی که با او در ارتباط است او عبارت است از نک. دومین جایی که است او اپر لمب است. اپر لمب یا نهایات علوی ما که یعنی دست ها باشه توسط اکسیلری انلت که اکسیلری انلت ما شما بعداً سرش صحبت میکنیم در درس های بعدی که اکسیلری انلت چیست. فعلا فقط شما بفهمید که با اپر لمب یا نهایات علوی ما هم که از توراکس در ارتباط می باشه. و سومین جایی که است او عبارت از ابدومن می باشه یا بطن ما. با بطن هم در ارتباط است توسط این دیافرام. هم جدایشان ساخته هم در ارتباط است چون بعضی از احشاک است، بعضی از اویه هاست از طریق این دیافرام میتونن که میان صدر و بطن مبادله شوند. مبادله نمیشه البته، یعنی بعضیش به طرف بالا میره و بعضیش به طرف پایین حرکت میکنه، سیر میکنه، مسیرشون است، همینجا ارتباطشون میتوان دیگر. خب دکتر شبای عزیز، این بود درس اول ما که در مورد توراکس صحبت کردیم. خدا کنه که شما از یک چیز را مخته باشین. تا بعد، خداوند یار و مددگار.